دلهای ما نیاز به ترمیم و بازسازی داره. دلهای ما با معصیت خدا و غفلت و دوری شکسته میشه، آسیب میبینه. خداوند این فرصتها رو برای ما و شما بندگانش همیشه تجدید میکنه که کاملترینش ماه مبارک رمضان هست. در حقیقت ماه بازسازی و ترمیم دلها، چون دلهای ما محل نگاه الله جل جلاله هست، محل نگاه و توجه خدای مهربان هست. خدا نعمتهای زیادی به انسان داده، اما دو تا نعمت خیلی مهم و حیاتی است. یکی فکر هست و یکی دل هست. فکر پویا، فکر مثبت، فکری که بتونیم حقایق رو درک بکنیم، فکری که قابلیت رو در ما و شما ایجاد بکنه که شایسته خطاب خداوند قرار بگیره و خطاب خداوند مستقیما متوجه ما و شما بشود. یعنی مناط تکلیف، اون فکر رشید و پخته هست که وقتی به پختگی میرسد انسان شایستگی پیدا میکند که مستقیم مورد توجه خطاب رب العالمین قرار بگیرد. دکتر شریعتی رحمت الله علیه میگه که برای خویشتن خویش، بعد از اینکه دعاهایی برای بندگان خدا میکنه، اما میگه برای خویشتن خویش از خدا آگاهی میطلبم، اما برای خویشتن خویش آگاهی، عشق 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 میطلبم. چقدر این دعا پرمغز هست، کامل هست. اما برای خویشتن خویش آگاهی، عشق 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 میطلبم. جا داره من تشکر بکنم بعد از خداوند که منشأ هر نعمتی است و هر لطفی است و هر مهرورزی است و هر بخشندگی است. از برادر عزیزم و سرورم شیخ یوسف جمالی که امروز در خطبه‌هاش به ما آگاهی دادن، معرفت دادن، شناخت دادن، افاده کردن. انسان وقتی آگاهیش کامل بشه بندگیش کامل میشه. نمیشه با جهل خدا رو بندگی بکنیم. عوارضش بیشتر از منافعش هست. جهل اساس هر بدبختی است. آگاهی نور است، روشنایی است. چقدر خوبه وقتی انسان در روز جمعه شرکت میکنه در نماز جمعه،
خطیب به مردم آگاهی بده، آگاهی درست، در کنار نماز خوندن، در کنار برادرش که ایستاده در صف نماز، در کنار همه چیزهایی که تو مسجد هست، روز جمعه وقتی برمیگرده دستاوردهای خوبی داشته باشه برای خانوادهش، برای دوستانش. الحق و الانصاف آگاهی های خوبی امروز به ما دادن، مسائلی در باب رکن 4 اسلام، زکات. ما فکر میکنیم فقط نماز عبادته، چون ظاهرش به عبادت بیشتر نزدیک هست، تواضع هست، ایستادن هست، ادب هست، قیام و رکوع و سجود هست. فکر نمی کنیم که مسائل مالی هم کمتر از نماز نیست. چقدر ما نیاز داریم به این آگاهی ها. خدا جزای خیرشون بده، به خاطر همه زحماتی که متحمل میشن. همتون میدونید امام جمعه شدن، اونم در مرکز استان، چه مسائلی به همراه داره. همین نیست که بیاد روی منبر یه خطبه‌ای بکنه، یعنی مدافع حقوق شما. مسائل پشت پردهش خیلی خیلی بیشتره. خداوند ثابت قدمی نصیبشون بکنه و خدا جزای خیرش بده که مسئولیت‌های ما و شما رو به دوش میکشه. و هر امام جمعه‌ای خدا حفظشون بکنه. همچنین از نور چشممون آقای داوود شهابی عزیز، شاگرد وفادارمون، که ما و شما رو بر مائده و سفره خداوندی قرآن دعوت کرد و با اون تلاوت زیبا و مجود و صوت دلنشینشون ما را به ملکوت بردن. چقدر دلهای ما نیاز داره که این کلام رو بشنوه. چرا نگفتم گوشهای ما؟ چون از کانال گوش این کلام زیبا به دل منتقل میشه و دل متأثر میشه. به دلتون بها بدید، به الله متعال اجازه بدید با کلامش با دلتون هر کاری که میخواد انجام بده. اجازه بدید کشاورز دلتون و باغبان دلتون الله باشه. بهترین باغبانه، بهترین کشاورزه. این سرزمین پهناور دلتون رو الله به شما تقدیم کرده. این زمین پهناور دلتون که انتهایی ندارد الله به شما تقدیم کرده. اجازه بدید باغبان دلتونم الله باشه. اگر باغبان دلتون الله باشه، الله بوته‌های قرآنی چون گل‌های رنگارنگ، خوشرنگ و خوشبو و معطر در دل‌های شما می‌کارد. هر حرف قرآن یک بوته، یک گل خوشرنگ و خوشبوست. وجود شما و درون شما را مزین میکنه و معطر میکنه.
اجازه بدید به الله با کلامش با دلهای شما بازی بکنه. هر کاری که دوست داره با کلامش با دلهای شما انجام بده. غذای روح و دل کلام رب العالمینه و ایمان به رب العالمینه. الله دل داده که دوست بداریم. اولین ذاتی که باید دوست بداریم خودشه و بعد دوستانشه و بعد اعمال و کردار و گفتاری است که خودش دوست داره. خدا عقل داده که فکر بکنیم، مثبت فکر کنیم و دل داده که دوست بداریم. اول خدا را، دوم پیامبر صلی الله علیه وسلم که ما را با رب العالمین آشنا کرد، 99 اسم پاک رو برای ما معرفی کرد. ولله الاسماء الحسنی فادعوه بها. سوم گفتار نیک و کردار نیکی که خدا راضی میشه و خوشنود میشه و دوست داره از بندگانش بشنوه و ببینه. پروردگارا ما از تو محبتت را میطلبیم و محبت دوستانت را و محبت هر عملی که ما را به محبت تو برساند. پروردگارا محبت خودت را و محبت دوستانت را و محبت فقرا و مساکین و مظلومین را و محبت گفتار نیک و کردار نیک را در دلهای ما از خودمون و از خانوادهمون و از آب سرد خنک در روز گرم تابستانی عزیزتر و محبوبتر بگردان. خدایا نمرود نفس را در ما خرد و نابود بگردان و خلیل عشق را در ما زنده و احیا بگردان تا چون خلیل ابراهیم پا در آتش بنهیم و آن را گلستان بیابیم. برای خیشتن خیش آگاهی، عشق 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 می‌طلبم. عشقی که بعد از معرفت و شناخت و آگاهی تولید میشه. وقتی عظمت و بزرگی الله و در کنار اون عظمت و بزرگی و کبریا و جلال و اون هیبت زاید الوصفش، مهرورزی و خیرخواهی و دلسوزیش و رحمت و رأفت و شفقتش و بخشندگیشو میبینیم، دلهای ما بین ترس و امید قرار میگیره. قوه دافعه و بازدارندگی. دلهامونو آباد بکنیم، نذاریم باغبان دلهای ما ابلیس باشه. بذر و کینه نفاق، کفر، دشمنی، حرص، آز، طمع، فساد، پلشتی. مثل این میمونه که ماشینی دارید، سند به اسم شماست، اما ماشین شما در اختیار توسط یک نااهلی دزدیده شده، با اون قاچاق مواد مخدر میکنه، مشروبات رو هم میکنه. ماشین مال شماست، سندش به اسم شماست، اما دزدیده شده از شما. همه خلافی هاش به اسم شما میاد چون مواظبت نکردید از این ممتلکاتت. ما باید به داشته هامون اهمیت بدیم. حفظ دستاوردها خیلی مهمتر از توسعه دستاوردهاست. قبل از اینکه تقاضای مزید از الله بکنید، از خداوند
شکرگزاری رو بطلبید. اون چیزهایی که دارید داشته هاتون رو حفظ بکنید. با آمدن رمضان شما خوشحال نشدید؟ خیلی خوشحال شدید. همین خوشحالی کافی است که رمضان آمد ما خوشحالیم. رمضان آمد. خروجی این رمضان چیست؟ به تعبیر دیگر دستاورد این رمضان چیست؟ یک فرصت طلایی است. خداوند روزانه 24 ساعت 86,400 ثانیه زمان رایگان مجانی به بانک حساب ما، بانک زمانی ما واریز میکنه. هر روز 86,400 ثانیه زمان مجانی در کنار سلامتی. بعد به تو میگه این 86,400 ثانیه تو 24 ساعت زرنگ باش، برداشت کن. مجانی به حسابت ریختم، برداشتش کن، پربارش کن. از هر ثانیه صدها برکت برای خودت و جامعه و همنوعان تولید کن. و سر ساعت فلان اگر حسابتو برداشت نکردید حسابت خالی میشه. فرداش یه روز دیگه هست، 24 ساعت دیگه، 86,400 ثانیه دیگه. یعنی اون مقدار از 86,400 ثانیه مال توست که برداشتش کردید، دریافتش کردید، به کارش گرفتید. انسان‌های عاقل، زیرک، باهوش، عاقبت اندیش، اونایی که میدونن تو زندگی چی میخوان. خیلی از ما نمیدونیم چی میخوایم. دیمی عبادت میکنیم، دیمی کارهای خوب میکنیم، هرچی باد آباد. اینطوری نیست. دنیا بر اساس حساب و کتاب و نظم خاصی داره پیش میره. اولین چیزی که ما باید بدونیم چی میخوایم. فرزندانمون، خانوادهمون باید بدونن چی میخوان. هر کسی میدونه چی میخواد برنامه داره. یعنی هر کسی هدف نداره برنامه نداره. بدون برنامه آدم به جایی نمیرسه. 24 ساعت 86,400 ثانیه. 10 ثانیه برداشت کردید، 10 ثانیه مال توست. باقیش همه حسابتو خالی میکنه خداوند. بهت فرصت دادم نتون استفاده بکنید. رمضان 30 روز، 30 تا دوست خوب و دلسوز و مهربان و خیرخواه. شما احساس نکردی که رمضان در گوشت با تو صحبت میکنه؟ این احساس رو نکردید؟ مثل یه دوستی که در گوشت میگه مواظب خودت باش، مواظب رفتارت باش، تا چشمت میخواد یه کاری انجام بده، نگاه میگه مواظب باش تو روزه هستی. استغفر الله. هم از حلال و هم از حرام. بزرگترین نیرویی که رمضان تولید میکنه حس مراقبت در انسان ایجاد میکنه. به تعبیر قرآن تقوا. یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. بزرگترین هدیه رمضان قرآن است. این کتاب هدایتگر و بزرگترین ثمره روزه تقواست، یعنی حس مراقبت. سبحان الله. تو روز گرم تابستان آتشت به اوج رسیده، از کار برگشتید، هیچ کس تو خونه نیست، تو خلوت خودت، فراموش کردی که روزه هستید، میری سر یخچال شربت آب لیمو آمیخته به گلاب
با شکر معتدل بلند میکنید، فراموش کردید، تو لیوان میریزید تا کنار لبهات میبری، یک دفعه چه اون حست میگه روزه هستی، تو برمیگردونید تو اون پارچ میذاری سر جاش، هیچ کس هم نیست تو رو ببینه. اینش میگن حس مراقبت. روزه مثل یک دوست دلسوز، مثل یک فرشته نجات در کنار توست، تو بازار، تو محل کارت، تو همه جا. تو روزه هستید، مواظب باش. 1 ماه میخواد این مراقبت رو در تو نهادینه بکنه، تبدیل به ملکه بشه، تبدیل به شخصیتت بشه. رمضان ماه پرورش این حس مراقبت هست.